کیه؟ دارم میام. تو؟ اونم اینجا؟ نورین اومدم ازت معذرت خواهی کنم. ببخشید که فکر کردم اشتباه از توه. ولی راستش تو همیشه حق دوستی رو ادا کردی. از جانانم خیلی شرمندم و میخوام از اونم عذرخواهی کنم. بیا تو برم جانانو صدا کنم. جانان، من اومدم که ازت معذرت خواهی کنم. میدونم همه اینا تقصیر منه و من متوجه اشتباهم شدم. لطفاً منو ببخش. من بخشیدمت رحیم. پس بیا بریم خونه، همه اونجا منتظرتن. من دیگه نمیخوام به اونجا برگردم. منظورت چیه؟ تو ادعا کردی عاشقمی و با هم ازدواج کردی، ولی بعدش با من چیکار کردی؟ منو تحقیر کردی. من گریه میکردم و ازت میخواستم منو ببخشی، ولی تو یه بارم گوش ندادی. تو بهم چی گفتی؟ گفتی از قیافت بدم میاد. خودت اینو گفتی نه؟ جانان، همه اونا سوء تفاهم بود. من امروز اینجام چون همه چی برام روشن شد. رحیم، من به خاطر همه کارهایی که با هم کردی میبخشمت، چون برادرم بهم یاد داده. اما دیگه نمیخوام که قدم توی اون خونه بذارم و وارد زندگیت بشم. جانان، این حرفا نزن. من بهت قول میدم که دیگه هیچ وقت ناراحتت نکنم. تو قبلا هم همین قولو بهم داده بودی، اما این ذات توه رحیم و هیچ وقت عوض نمیشه. تو آدم قابل اعتمادی نیستی، هیچ وقت نبودی. من احمق بودم که به آدمی مثل تو اعتماد کردم. ببین جانان، من بس رحیم، دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. آبرویی که شماها از من بردین و خدا خودش به من برگردوند. اما الان دیگه نمیخوام با تو زندگی کنم. من طلاق میخوام.